وقتی که آقای خمینی در فرانسه بود با آقای بنی صدر و آقای دکتر حسن حبیبی به اینا گفته بود که شما یک قانون بنویسید، قانون اساسی بنویسید. حسن حبیبی که هیچ مثلا از قرآن و از مصادر و منابع، دکتر در خارج رفته، در اروپا رفته، نمیگم آدم بدیه، خوبه بد اون شکار نداره، او رفته در اروپا چی خوانده؟ مثلا اقتصاد خوانده. دکتر حسن حبیبی مثلا شاید مهندسی خوانده، نمیدونم چی خوانده در اروپا. تو که میگفتی حکومت اسلامی من درست، تو کجا؟ تو باید بنویسی پدر سوخته، تو باید بنویسی. تو که میگی من حکومت اسلام درست میکنم، تو اعلی رفتی پیش 2 نفر که ریششون میتراشن، کراوات زدن، غربی، غرب زده، خارجی، دانشگاه رفته، اون از چه خاک سیاه بنویسن. اون بعد رفته چیکار کرده؟ حسن حبیبی قانون اساسی فرانسه را ترجمه کرده به فارسی، اینو داده به اینا که این قانون اساسی من نوشتم برای شما. بعد همون رو آوردن اینا کمی دستکاری کردن، در ایران همون رو قانون حکومت اسلامی درست کردن.